به فروشگاه سلام بابا خوش آمدید. امروز با شما هستیم با معرفی اقتصادی ترین تلویزیون مناسب کنسول بازی نسل نو از برند سونی. تلویزیون سونی مدل X85J که در سایزهای 43, 50, 55, 65, 75 و 85 اینچ تولید و در سال 2021 روانه بازار شده. با ما همراه باشید با یک بررسی اجمالی بر روی این محصول فوق‌العاده شرکت سونی. تلویزیون سونی X85J در واقع مدل جایگزین نسخه قبلی خودش یعنی X8500H که هرگز وارد بازار ایران نشد با توجه به اینکه خواهان خیلی زیادی هم داشت. این تلویزیون در واقع یک تلویزیون مناسب برای بازی و تماشای فیلم هستش و به واقع این تلویزیون اقتصادی ترین تلویزیون مناسب کنسول بازی نسل نو ایکس باکس سری X و PS5 از برند سونی هست. در داخل بسته‌بندی تلویزیون سونی X85J تعدادی دفترچه راهنمای نصب و راه‌اندازی تلویزیون، دفترچه مشخصات و کنترل هوشمند، دو تا باتری کنترل پایه‌های فلزی که به صورت خشابی وارد تلویزیون میشن، دو تا گیره مدیریت کابل‌ها، 4 تا پیچ برای اتصال براکت و 2 تا کابل برق مخصوص تلویزیون سونی X85J وجود داره. نصب پایه‌های تلویزیون سونی X85J مثل آب خوردن، خیلی راحت 2 تا پایه به صورت خشابی وارد جای مخصوص در تلویزیون میشن. اصولی ترین روش برای نصب پایه‌ها به این صورته که 2 نفر تلویزیون رو به صورت سر پایه گرفته و 1 نفر پایه‌ها رو در تلویزیون قرار بده، نه به شیوهی که ما تلویزیون رو روی میز خوابوندیم. تلویزیون سونی X85J دارای 2 عدد ورودی USB که 1 عدد USB-C و 1 عدد USB-2، خروجی صدای اپتیکال، خروجی صدای هدفون و ورودی ویدیویی کامپوزیت. تلویزیون دارای 4 عدد HDMI که HDMI شماره 3 آن 2.1 و E-ARC هستش که میشه همون کانال بازگشت صدا برای دستگاه سینما خانگی و HDMI شماره 4 این دستگاه 2.1 هستش که توان نمایش و پردازش تصاویری با کیفیت 4K 120 هرتز رو به شما میده. همچنین دارای پورت شبکه و گیرنده شبکه‌های داخلی. جنس قاب پشت تلویزیون X85J پلاستیک فشرده به رنگ مشکی و طراحی شبکه‌ای دیزاین شده. قسمت پشتی کاملا تخت با وجود قابلیت اتصال به دیوار طراحی مناسبی برای این منظور داره. همچنین ورودی این تلویزیون به طور کامل در کناره‌های تلویزیون قرار دارند که دسترسی شما را به تمامی ورودی‌ها بسیار راحت کرده است. این تلویزیون میان رده از طراحی نسبتاً خوبی برخورداره که پایه‌های آن به صورت دو شاخه‌ای در دو طرف قرار دارند و استحکام عالی به تلویزیون شما خواهند داد. حاشیه‌های صفحه نمایش آن نسبتاً باریک 1 سانتی متر به رنگ مشکی به شما کمک می‌کنند تا روی محتوای در حال پخش تمرکز داشته باشید و ضخامت تلویزیون در بیشترین حالات خود 7.3 سانتی متر. تلویزیون سونی X85J دارای کنترل هوشمند شرکت سونی با قابلیت دریافت دستورات صوتی. دکمه‌های جدیدی داره مثل دسترسی نتفلیکس، یوتیوب و همچنین 1 تا 0. یک کنترل کاملا خوش‌دست با کیفیت ساخت بسیار بالا و منبع تغذیه 2 عدد باتری نیم قلمی. تلویزیون هوشمند سونی X85J مجهز به سیستم عامل اندروید نسخه 10 با رابط کاربری جدید گوگل تیوی که در تلویزیون 2021 شرکت سونی مورد استفاده قرار گرفته است. در این برخوردار از رابط کاربری بهتر، امکانات بیشتری را در اختیار شما قرار خواهد داد. قابلیت اتصال به گوشی هوشمند، اتصال به اینترنت، وبگردی از جمله امکانات این تلویزیون هوشمند شرکت سونی است. حافظه داخلی این تلویزیون 16 گیگابایت که حجم بسیاری از آن را سیستم عامل و برنامه پیش‌فرض نصب شده بر روی تلویزیون اشغال کرده است. سونی امسال در نحوه نوشتن مدل‌های خود تجدید نظر کرده و ما شاهد مدل کوتاه‌تر و منطقی‌تر هستیم.
تلویزیون X85J احتمالاً در بازار با مدل X8500J نیز شناخته بشه. تلویزیون سونی X85J یا X8500J یک تلویزیون با صفحه نمایش LED با کیفیت تصویر 4K. این تلویزیون از نور پس‌زمینه دایرکت LED همراه با پنل VA استفاده میکنه و با تکنولوژیایی که بر روی تلویزیون قرار داده شده تصاویر با کنتراست فوق‌العاده را به شما ارائه خواهد داد. شرکت سونی به کمک تکنولوژی فریم دیمینگ نور پس‌زمینه صفحه نمایش تلویزیون را کنترل و کنتراست تصویر لازم را ارائه خواهد داد. صفحه نمایش این تلویزیون از رفرش ریت 100 هرتز واقعی برخوردار و به کمک تکنولوژی موشن فلو صحنه‌های سریع را واضح نمایش خواهد داد و از تاریک تصاویر جلوگیری می‌کند. صفحه نمایش این تلویزیون از عمق رنگ 10 بیت برخوردار و به کمک تکنولوژی‌های به کار رفته طیف گسترده‌ای از رنگ‌های طبیعی و دقیق را تولید می‌کنه که باعث واقعی‌تر شدن صحنه‌ها و تصاویر میشه. تلویزیون 4K سونی مدل X85J دارای پردازشگر 4K X1 که سونی از این پردازشگر در تلویزیون‌های رد بالای سال گذشته خود استفاده کرده بود. این پردازشگر قدرتمند به کمک تکنولوژی X Reality Pro رزولوشن یا وضوح تصاویر را افزایش و نویز آنها را کاهش خواهد داد. همه چیز را در حد کیفیت 4K به شما نمایش خواهد داد. این تلویزیون دارای تکنولوژی HDR و از فرمت HDR10 HLG دالبی ویژن پشتیبانی میکنه و به کمک تکنولوژی به کار رفته عمق رنگ، جزئیات و کنتراست محتوای HDR را افزایش و آنها را واقعی تر نمایش خواهد داد. این تلویزیون به لطف استفاده از پنل VA و حداکثر روشنایی صفحه نمایش کنتراست خوبی را ارائه و به کمک تکنولوژی تقویت کننده کنتراست داینامیک کنتراست تصاویر و صحنه‌ها را بهبود خواهد بخشید. و در نهایت شرکت سونی از تکنولوژی امبینت اپتیمایزیشن در این تلویزیون استفاده کرده که به کمک سنسور نور روشنایی صفحه نمایش را با توجه به شرایط نوری محیط به صورت اتوماتیک تنظیم تا همیشه بهترین کیفیت تصویر را تجربه کنید. تلویزیون سونی مدل X85J که در سال 2021 معرفی شده دارای سیستم صوتی 2 کاناله با توان خروجی صدای مجموعاً 20 وات قدرت صدای فوق‌العاده را به شما ارائه خواهد داد. سونی از سیستم صوتی بیس ریفلکس X بالانسید در این تلویزیون استفاده کرده تا صدای با کیفیت را در اختیار شما قرار دهد. تلویزیون دارای تکنولوژی دالبی اودیو، دالبی اتموس و DTS بوده تا کیفیت صدای خروجی را بهبود بخشد. این محصول دارای تکنولوژیایی هستش که صدای تلویزیون را با توجه به شرایط محیطی تنظیم تا همیشه بهترین کیفیت صدا را تجربه کنید. طبق تجربه 2 روز کار کردن با تلویزیون سونی مدل X85J و تستایی که برای این تلویزیون انجام دادیم، واقعاً چیزی که ما مشاهده کردیم اینه که توی تلویزیون سونی مدل X85J تصاویر با کیفیت فوق‌العاده‌ای پخش و برای ما نمایش داده میشن با کنتراست بی‌نظیر. تلویزیون رو برای بازی تست کردیم، واقعاً تصاویر بدون لگ و با بهترین کیفیت ممکن نمایش داده میشن. کیفیت صدای تلویزیون با توجه به اینکه سیستم 2 کاناله با توان صدای 20 وات روی اون کارگزاری شده، واقعا کیفیت صداش به کمک تکنولوژی‌های فوق‌العاده‌ای که در این تلویزیون به کار رفته واقعا فوق‌العاده است. به طور کلی تلویزیون X85J یک تلویزیون به نظر من بی‌نظیر و ارزش خرید فوق‌العاده‌ای داره. این تلویزیون با 2 مدل X80J که یک مدل از این پایین‌تر و X90J شاید مقایسه بشه. تلویزیون X85J بین این 2 مدل تلویزیون قرار میگیره و توی بازار رقیبایی مثل Q70A در برند سامسونگ و مدل نانو 90 در برند LG میتونن رقیب این تلویزیون باشن و به طور کلی
این تلویزیون واقعا برای کسایی که تلویزیون میان رده میخوان برای گیم و برای تماشا کردن ویدیو با قیمت مناسب واقعا پیشنهاد میشه. از اینکه تا این لحظه با ما همراه بودید از شما متشکریم. حتما اگه این ویدیو رو توی یوتیوب میبینید کانال ما رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید و در صورتی که سوالی هم داشتید میتونید در قسمت کامنت ها برای ما بپرسید. کارشناسان ما حتما به شما پاسخ خواهند داد. برای شما آرزوی موفقیت دارم. شاد و پیروز باشید.